با عرض سلام و ادب، من حنیفه عباسپور هستم، دانشجوی ترم 7 مهندسی فناوری اطلاعات. میخوام در مورد سلامت الکترونیک EHR براتون حرف بزنم. استادمونم آقای آریس فتایی هستند. فهرست ما شامل مقدمه سلامت الکترونیک، پرونده های سلامت الکترونیکی، منابع مورد نیاز EHR، اهداف سلامت الکترونیک، مزایای سلامت الکترونیک و موانعش، حوزه های کاربردی سلامت الکترونیک، تعاریف مختلف سلامت الکترونیک از دیدگاه سازمان‌های دیگه، استراتژی‌های سلامت الکترونیک در کشورهای مورد مطالعه، سیاست‌های کلان سلامت الکترونیک در دولت جمهوری اسلامی ایران و نتیجه گیری و منابع هستش. در دهه‌های اخیر جهان به وسیله فناوری اطلاعات و ارتباطات تونسته شاهد تغییرات بنیادی زیادی در اکثر عرصه‌های چون اقتصادی، فرهنگی و آموزشی و غیره داشته باشه که اثر این تغییراتی که ما در این عرصه‌ها می‌بینیم در اثر رشد فناوری اطلاعات و ارتباطات هستش. یکی از حوزه‌هایی که اهمیت زیادی برای انسان داره حوزه بهداشت و امور پزشکی هستش. بیشتر کشورهایی که در حال توسعه هستند از فناوری اطلاعات و ارتباطات برای ارائه خدمات بهداشتی و درمانی استفاده می‌کنند. سلامت الکترونیکی در واقع استفاده کردن از تکنولوژی اطلاعات و ارتباطات برای تمام خدمات ارائه مراقبت‌های بهداشتی از تشخیص گرفته تا پیشگیری بیمار میباشه. در واقع در بعضی از کشورها از همون دوران جنینی گرفته تا زمان مرگ و همه اطلاعاتشون رو در این سیستم EHR که پرونده های الکترونیکی هستش ثبت میکنن که اطلاعات مربوط به سلامت فرد در این سیستم ها هستش. سلامت الکترونیک یک مدل مشتری مدار هستش که ذی‌نفعان میان از یک بستر اینترنت برای مدیریت سیستم های بهداشتی و ارائه خدمات مراقبت های بهداشتی و امور مالی استفاده میکنن. سلامت الکترونیک حوزه جدیدی از علم انفرماتیک پزشکی بهداشت عمومی هستش که به اطلاعات و خدمات بهداشتی ارائه شده از طریق اینترنت و تکنولوژی‌های مربوطه برمیگردد. بر اساس پرونده های EHR یا پرونده های الکترونیکی همون بیمار هستش که نشان دهنده اطلاعات مربوط به مراجعه یک فرد به مراکز بهداشتی هستش. یک فرد که به مراکز بهداشتی و درمانی مراجعه میکنه اطلاعاتش توسط ارائه دهندگان خدمات جمع آوری میشه. یک سیستم EHR باز میشه که کلیه اطلاعات و داده هایی که برای افراد مسئول بهداشت مراقبت بهداشتی هستن در هر کجایی که بخوان قابل رؤیت هستش و آنها میتونن با ارتباط با دیتابیسشون اطلاعات مورد نیاز خودشون رو استخراج کنن. در واقع بیمار مطمئن هست از حریم خصوصیش چون امنیت داره و بیمار از اینکه چه کسی به چه دلیلی اطلاعات تو میگیره مطلع هستش. ذی‌نفعانمون هم خود فرد هستش، جامعه، مدیران سلامت، کارکنان سلامت، سیاستگزاران و پژوهشگران و بیمه‌گران هستند. منابع مورد نیازی که برای یک سیستم EHR مورد نیاز هست مشخصات خود فرد، نتایج آزمایش‌هایی که انجام میده، عفونت‌های بیماری، حتی ویزیت‌هایی که مثلا هر بار که یک فرد ویزیت میشه و توسط ارائه دهنده خدمات مجری این اطلاعات در سیستم EHR ذخیره میشه. ساختار نظام پرونده‌های الکترونیکی سلامت دارای دو تا منبع هستن، منبع اولیه و منبع ثانویه. منبع اولیه همون منابع شامل داروخانه، مطب، بیمارستان‌ها، مراکز بهداشتی و آزمایشگاه مشاوره مرکز مشاوره و مرکز تصویربرداری هستند و منابع ثانویه هم همون دیتابیس EHR رو تشکیل میدن.
وقتی که داده ها جمع آوری و ذخیره میشن در یک بانک اطلاعاتی در یک سیستم بهداشت ایجاد میشه که این سیستم قسمت خاصی از اطلاعات بیماران رو با هم یکی میکنه و یک دسته اطلاعات را که برای سیستم های دیگه قابل استفاده هستش رو ایجاد میکنه. دسته های داده های مرکزی باید شامل پذیرش باشن. در اینجا سیستم هایی که این داده ها رو جمع آوری میکنه بهشون تجزیه کننده گفته میشه، مثل همون آزمایشگاه و اینا که جواب آزمایش اینا رو جمع آوری میکنه که از این اطلاعات استفاده میکنیم، این اطلاعات رو جمع آوری میکنیم که بهشون سیستم های تجزیه کننده گفته میشه. و سیستم هایی که داده ها رو مورد استفاده قرار میدن سیستم های مصرف کننده هستن. برای ایجاد یک سیستم EHR کامل و یک پرونده پزشکی کامل باید سیستم ها با دیگر لینک کنن، ارتباط داشته باشن، امکان دسترسی به اطلاعات بیمار بدون در نظر گرفتن مکان آنها میسر باشد. سیستم های پیاده سازی سیستم های EHR در واقع کار بسیار ساده نیست. مدت زمان طولانی و تعهد و هماهنگی زیادی از طرف مجریان و سرمایه گذاران در واقع میشه گفت که یک سیستم EHR یک پازل هستش که باید پروژه های مختلفی با هم شروع کنند و هر کدام قسمتی از این پازل رو انجام بدن، حل کنن. اهداف سلامت الکترونیک شامل کارایی، کیفیت مراقبت، توانمندسازی های گیرندگان خدمات و بیماران، آموزش پزشکان، گسترش حوزه خدمات بهداشت و درمان و اخلاقیات و برابری هستش. افزایش کارایی در خدمات بهداشتی درمانی باعث میشه که هزینه ها کاهش پیدا کنند. کیفیت مراقبت، کسایی که گیرندگان خدمات الکترونیکی هستن از آموزش بالاتری برخوردار هستن، میتونن ارتباط مؤثرتری با ارائه دهندگان خدمات داشته باشن. توانمندسازی های گیرندگان خدمات و بیماران، ایجاد یک پایگاه دانش پزشکی و پرونده های الکترونیکی شخصی در دسترس برای دریافت کنندگان خدمات از طریق اینترنت. سلامت الکترونیکی راه‌های جدیدی برای پزشکی بیمار محور و توانایی آموزش بیمار ایجاد می‌کند و در نتیجه باعث افزایش احتمال آگاهی و رضایت بیشتر انتخاب بیمار میشه. آموزش پزشکان و گیرندگانی که از منابع آنلاین استفاده می‌کنند در واقع با آخرین تحولات در زمینه‌های پزشکی آشنایی بهتری دارند. گسترش حوزه خدمات بهداشت و درمان، توسعه حوزه خدمات بهداشت و درمان فراتر از مرزهای خودش در مفهوم جغرافیایی و نیز در مفهوم ادراکی منجر به فراهم کردن شیوه‌هایی مانند پزشکی از راه دور و اتاق عمل مجازی شده است. اخلاقیات سلامت الکترونیکی شامل اشکال جدید تعامل بین بیمار و پزشک و چالش‌های جدید اخلاقی مانند فعالیت‌های پزشکی آنلاین، رضایت بیمار و مسائل حفظ حریم خصوصی و امنیت را مطرح می‌کند. برابری که یکی از اهداف سلامت الکترونیکی ارائه خدمات بهداشت و درمان عادلانه‌تر هستش. مزایای سلامت الکترونیکی شامل ایجاد ارتباط گسترده‌تر و پوشش جغرافیایی بیشتر هستش، شناسایی سریعتر بیماری‌ها، معالجه و پیشگیری بیماری‌ها، افزایش تعامل بین پزشک و بیمار، واکنش‌های سریع‌تر برای درمان، افزایش خدمات بهداشتی درمانی مناسب، ایجاد ارتباط منطقی بین متخصصین و شهروندان بدون
محدودیت‌های مکانی و زمانی. این شکل که می‌بینیم که مربوط به یک ایستگاه سلامتی الکترونیکی هستند و اجزای ارتباطی پشتیبان که از اون پشتیبانی می‌کنه، مثلا اطلاعات مربوط به اسکنرهای پزشکی و کامرا، تبسنجی، علایم حیاتی و گوشی‌های طبی و غیره. همه این اطلاعات در یک ایستگاه سلامت که به صورت یک شبکه هستش، میشه گفت به صورت شبکه هستش، ذخیره میشن. موانع سلامت الکترونیک فقدان یعنی نبودن حمایت مالی برای برنامه‌های کاربردی فناوری اطلاعات، نبودن یک برنامه استراتژیک برای پیاده‌سازی برنامه‌های کاربردی، اشکال در استخدام افرادی که با تجربه هستند در زمینه فناوری اطلاعات، فقدان نبودن دانش کافی در حوزه فناوری اطلاعات، نگرانی در مورد حریم خصوصیشون، موانع قانونی برای پذیرش فناوری اطلاعات، نبودن یک سرمایه و زمان کافی. حوزه‌های کاربردی سلامت الکترونیکی 3 حوزه هستند: پزشکی الکترونیکی، مراقبت‌های مستقیم از بیمار، خدمات یادگیری الکترونیکی و آموزش از راه دور، خدمات پشتیبانی و اداری الکترونیکی هستش که پزشکی‌های الکترونیکی، مراقبت‌های مستقیم از بیمار مثل مشاوره‌های الکترونیکی، مدیریت بیماری‌ها به صورت الکترونیکی، مراقبت‌های خانگی به صورت الکترونیکی و از راه دور مثل شکل‌هایی که آوردم هستش. یکی از حوزه‌های دیگه کاربرد سلامت الکترونیک خدمات یادگیری الکترونیکی و آموزش از راه دور هستش، مثل وبسایت‌های اطلاعاتی پزشکی، یادگیری‌های الکترونیکی، نسخه‌های الکترونیکی، پرونده‌های الکترونیکی، جوامع مجازی، خدمات پشتیبانی و اداری الکترونیکی مثل ابزارهایی که استفاده می‌کنیم برای گزارش‌دهی، بررسی داده‌های تجمعی بیمار، استفاده از استانداردهای موجود برای کدگذاری داده‌ها و رعایت اصول‌های امنیتی زیرساختارهاشون، قابلیت کمک به تصمیم گیری به شکل هشدار برای تداخل‌های دارویی، مراقبت‌های پیشگیرانه و یادآوری کننده موارد یادداشت شده و غیره. تعریف مختلف سلامت الکترونیکی از دیدگاه سازمان و متخصصان مختلف میگیم کمیسیون اروپا، برنامه اروپای الکترونیکی که اظهار دارد سلامت الکترونیکی در واقع استفاده از سلامت الکترونیکی و استفاده از تکنولوژی اطلاعات و ارتباطات در حیطه بهداشت تعریف کرده است که سلامت الکترونیکی با بکارگیری داده‌های دیجیتالی برای تحقق یافتن اهداف بالینی مدیریتی و غیره هستش که داده‌ها به صورت الکترونیکی ذخیره میشن. اتحادیه بین‌المللی ارتباط از راه دور میگه سلامت الکترونیکی در واقع استفاده از فناوری اطلاعات و ارتباطات برای حمایت از بهداشت و زمینه‌های مرتبط از اون هستش. مواردی مثل ارائه خدمات مراقبت‌های بهداشتی، پایش بهداشت، مقالات مرتبط با بهداشت و آموزش و دانش و تحقق بهداشتی را در بر می‌گیرد. در واقع سلامت الکترونیکی به تمام اطلاعات دیجیتال در زمینه بهداشتی اطلاق می‌شود، مثل ابزارهای پایش فشار خون در بیماران، نظارت‌های سیستم‌های جراحی کامپیوتری و خدمات مراقبت‌های ویژه و اتاق عمل مجهز به ابزارهای پایش و مستمر بیماران، ارائه خدمات اطلاعاتی به بیماران و مشتریان از قبیل پرونده‌های الکترونیکی سلامت. استراتژی‌های سلامت الکترونیک در کشورهای مورد مطالعه. در ارتباط با اولویت‌های استقرار سلامت الکترونیکی در همه کشورهای منتخب وزارت سلامت، نقش اصلی در تاثیرگذاری
سلامت الکترونیکی ملی را دارا هستش. استراتژی برای کشور استرالیا اومده پرونده‌های الکترونیکی سلامت شخصی رو به وجود آورده. آلمان شناسه بیمارکارت‌های الکترونیکی و مرکز کفایت و در سوی تحریک‌کاری ملی برای استفاده از تکنولوژی‌های اطلاعات و خدمات سلامت و خدمات اجتماعی. در انگلیس افزایش سرمایه‌گذاری در فناوری اطلاعات، سطح الکترونیکی، قرار ملاقات برای درمان بیمار، پرونده‌های پزشکی الکترونیکی، نسخه نویسی‌های الکترونیکی و ارتباطی اقدامات پزشکی عمومی به شبکه‌های نظام طب ملی و بالاخره پزشکی از راه دور هستش. استراتژی در کشور ترکیه پروژه‌های سلامت الکترونیکی شهروند محور هستند و در ژاپن بررسی سیستم‌های مراقبت مستقیم از بیمار، فناوری اطلاعات و ارتباطات، نمایندگی همکاری‌های بین‌المللی ژاپن برای سیاست توسعه. در ایران استراتژی معماری امنیت و استاندارد، ایجاد منابع اطلاعاتی نظامی، پروژه اطلاعات سلامت، توسعه مدیریت دانش، دسترسی و عمومی به اطلاعات سلامت هستش. این جدول مربوط به ساز و کار پیاده سازی سلامت الکترونیکی هستش. در کشورهای منتخب وزارت سلامت، پرونده‌های الکترونیکی عکس همه کشورها که آلمان و سوئد و انگلیس و ترکیه و استرالیا و ژاپن همشون پرونده‌های الکترونیکی دارن. تجویز الکترونیکی در واقع فقط ترکیه و ایران نداره. کارت‌های الکترونیکی سلامت انگلیس و ترکیه و استرالیا و ایران نداره، بقیه دارن. خدمات پزشکی از راه دور همشون خدمات پزشکی از راه دور دارن به غیر از ایران متاسفانه، و همشون داره پورتال های سلامت الکترونیکی هستن به جز ژاپن و ایران. نتیجه گیری: ارتباط پزشک و بیمار کلاً در حال تغییر هستش، به خاطر اینکه افراد تنها به پزشک خودشون به عنوان یک منبع اطلاعات بهداشتی تکیه نکنند، نیاز به افراد و مراکز مختلف درمانی از یک طرف و ضرورت رد و بدل کردن اطلاعات در بین تیم‌های بهداشتی و همچنین احتیاج سازمان‌های بیمه کننده به اطلاعات جامع‌تر از بیماران حرکت به سمت EHR پرونده‌های الکترونیک رو ضروری کرده. مرسی از توجهتون.